با عرض سلام به شما بینندگان محترم، با یه زنگ سلامت دیگه در خدمتتون هستم. امیدوارم که برنامه‌های هفته قبل رو خوب دیده باشین و بتونید با بهترین روش که این تمرین‌ها هستن از خودتون مواظبت کنید و آسیباتون رو کم کم بتونید مدیریت بکنید که به بهبودی کامل برسید. خب در ادامه برنامه هفته قبل که در رابطه با روتیتور کاف مفصل شونه بود و آسیب‌های تاندون چرخش دهنده شونه، امروز هم به یکی از بیماری‌های دیگه شانه و مفصل شانه می‌پردازم که به اسم فروزن شولدر یا همون شانه یخ بسته که هفته پیش هم کمی در رابطه با اون اشاره کردم که یکی از دلایلی که فروزن شولدر میتونه در خیلی از مردم پیش بیاد همین آسیب روتیتور کاف هست که به همون خاطر اگه شما آسیب روتیتور کاف دارین خیلی حائز اهمیته که بتونید اونو به موقع خوب بکنید که مشکلی براتون پیش نیاد و دچار فروزن شولدر بشید. خب حالا میخوام ببینیم فروزن شولدر چی هست و چجوری پیش میاد و چجوری میشه اونو با متدها و تمرین‌های فیزیوتراپی بهبود بخشید. وقتی که آسیبی در مفصل شونه پیش بیاد، حالا روتیتور کاف میتونه باشه یا شکستگی استخوان شونه میتونه باشه یا افتادن، یا هر وقتی که آسیبی به هر کدوم از این ناحیه شونه وارد بشه، به خاطر دردی که ما داریم خود به خود ما حرکت رو محدود میکنیم و معمولا هم زمان قدیم برای اینکه درد خیلی فشار نیاره یا هنوزم در اون یکی دو هفته اول یا برفرض دست رو به گردن آویزون میکنن یا در شکستگی ها گچ گرفته میشه، حتی برفرضی که ساعدش هم شکسته ولی چون 2 هفته تو گچه خود به خود خیلی از حرکت های شونه محدود میشه. به همین خاطر هر وقت که به هر دلیلی حرکت های مفصل شونه کم شد، هفته پیشم خدمتتون عرض کردم که این مفصل شونه به خاطر فرم و نیازی که ما داریم در انجام کارهای روزانه و تمرینات و ورزش ها و غیره باعثی بتونه به ماکسیموم حرکتش برسه در طی روز یا در شرایط مختلف. هر وقت که هر مفصلی به ماکسیموم حرکت نرسه، خود به خود اون دامنه حرکتیشو از دست میده. دلیلش چیه؟ دلیلشه که التهاب این بافت‌های دور مفصل و دومی خشک شدن و استیفنس و در واقع کوفتگیه که در تمام این بافت‌های این منطقه با وجود میاد و باعث میشه که روز به روز حرکت این مفصل کم بشه. یکی از ورزش‌های دیگه‌ای که میتونه بنده چندین بیمار دیدم باعث فروزن شولدر بشه، دو هست. 10 بیمار بنده در طی این چند سال گذشته دیدم که دونده های خیلی خوبی هستن، 10 کیلومتر در روز میدوئن، ولی چون حرکت دویدن، ببینید این حرکت شونه است، برای 1 ساعت 2 ساعت این شونه به یه حرکت خیلی کمی انجام میده، در واقع یه حالت تکرار حرکت کوتاه و بدون رسیدن به دامنه حرکتی کامل باعث میشه که این مایچه ها کوتاه بشن و خشکی و تنشن در این ناحیه بره بالا، چون اینایی که میدوئن حتی خیلی ماهرم باشن باز مایچه های پا و قسمت های پایینی بدن رو کش میارن، سرد میکنن، ولی به بالاتنه معمولا توجهی نمیکنن، میگه خب من دویدم کاری نکردم که. پس اونها هم میتونن دچار فروزن شولدر بشن به خاطر خشکی و تنشنی که اینجا داره. یکی از اینا یا آقایی بود که خیلی خوب میدوید و به خاطر یه درد کوچکی در شونش به وجود اومده بود و خیلی وقتا ما یه درد کوچک در اینجا داشته باشیم اهمیت نمیدیم بهش، میگیم خب این خوب میشه، ولی 6 ماه بعد متوجه میشیم که دچار فروزن شولدر میشیم. و چه اتفاقی میفته برای شونه یخزده؟ همونجور که عرض کردم 4-5 تا لیگامنت این استخون رو به این استخون وصل میکنن از 4 طرف. وقتی که این لیگامنت خشک میشه خیلی سفت میشه
در واقع مثل پوست گوسفند رو اگه بذارین یک جایی یه 2-3 ماه بمونه، دیدین چقدر خشک میشه و اینقدر خشک میشه که حتی به زور هم بخوای این شونه رو بیاری بالا نمیاد. خیلی معمولا تو فروزن شولدر دست بیشتر از اینجا حرکت نداره، بیشتر از اینجا حرکت نداره و هر حرکتی درد شدید ایجاد میکنه و چون درد داره بیمار خود به خود حرکت نمیکنه، حرکتی به شونش نمیده. در موقع راه رفتن حتی کش میاد درد میکنه، در موقع خوابیدن درد میکنه. یکی از بیماری های خیلی بدقلقه، چون دست ما برای خیلی از کارا نیاز داریم و درد شدید داره، اینه که واقعا بیماران رو کلافه میکنه. یه سری حرکت های دیگه هست که برفرض ما در مطب اون 2-3 جلسه اول دست رو خوب فیکس میکنیم و در جهات مختلف با دامنه حرکتی خیلی کم این روی این کپسول ها کار میکنیم. ببینید وقتی من الان دست رو فیکس بکنم دیگه مایچه های بیمار کار نمیکنه، من با نیروی خودم این مفصل رو حرکت میدم. در جهات های مختلف اینو حرکت میدیم که این کپسول ها را شروع کنیم به شروع کردن با این تکنیک ها. یه تکنیک دیگه هست گلایدینگ که در این حالت عقب جلو میدیم شونه را که باز یه کشش خیلی کمی میده به اون مفصل ها و باعث افزایش دامنه حرکتی میشه. و همونجور که گفتم باز تکنیک های منوئل ماساژ در این منطقه و ناحیه شونه و گردن کار میکنیم 1-2 جلسه. از اونور مدالیتی های مثل اولتراساند مخصوصا خیلی برای فروزن شولدر خوبه که التهاب میاره پایین و از همون جلسه اول شروع میکنیم یک سری تمرینایی رو میدیم که بیمار انجام اونها را بتونه بدون درد داشته باشه در خونه. پس ببینید شما هر بیماری را که داشته باشین و در درد شدیدی هم داشته باشین، باز وقتی پیش ما فیزیوتراپیستا بیاین ما 10 ها تمرین و حرکت رو برای شما میدیم که بدون درد بتونید انجام بدیم. و این حرکات و تمرینات چه کار میکنن؟ همونجور که گفتم یکی اول در مرحله اول رو دامنه حرکتی کار میکنیم که اینو بتونیم بیشتر حرکت بدیم و دومی این خشکی و تنشن این بافت‌ها رو میارم پایین. وقتی این تمرینا رو انجام بدیم در واقع فلکسیبیلیتی رو میبریم بالا و تنشن رو میاریم پایین و موبیلیتی رو هم میبریم بالا. خب برای اینکه باز تمرینا رو نشون بدم از همکارم صبرینا خواهش میکنم که بیان اینجا و این تمرینا رو با هم انجام بدیم. خب دوباره برای فروزن شولدر شروع میکنیم، دستا رو به هم دیگه میگیریم و چرخش شونه ها بالاتر، قشنگ عجله نکن، بالا بالا بالا، آفرین، قشنگ میبری بالا و میچرخونی و حالا برعکس، آفرین. این تمرین رو چرا من برای همیشه نشون میدم؟ اگه یه دقیقه اینجا رو نگاه بکنیم ببینید وقتی اینو به بالا و پایین میچرخونیم این مفصل شونه حرکت میکنه، مفصل کلاویکولا اینجا داریم حرکت میکنه، این مفصل اینجا حرکت میکنه و از پشتم تمام این ستون فقرات حرکت میکنن. خود این اسکاپولا با این دنده ها فیکس شده حرکت میدیم بهش. خیلی حرکت خوبیه. یکی بعدی، خب حالا شونه ها رو اینجوری میدیم بالا و پایین، آفرین. اینها این دوتا حرکت برای فروزن شولدر هیچ دردی رو تا حالا برای شما ندارن و با همین دو حرکت شما باعث میشین که کلی از دامنه حرکتی رو افزایش بدین. بعد تمرین بعدی که خیلی خوبه کودمن اکسرسایز هست یا پندولوم اکسرسایز که اینجوری بغل یک باکسی چیزی وای میستین، پاتون 1 متر در حالت قدم وای میستین، بعد رو پای جلو خم میشین و این دست رو در این حالت میچرخونید. صبرینا اینو نشون بده لطفاً. قدم بزرگتر، این پاره یکم بذار جلوتر، حالا روزانه جلو خم میشی، نه بدن یکم در این حالت میاد، آفرین. حالا دست رو یه حرکت کوچولو میدیم بهش در حد و اندازه‌ای که دامنه حرکتی به شما اجازه میده، چون نمیتونیم خود به خود تا بالا بیارین دستو و خیلی یواش. الان این حرکت این جاذبه زمین و وزن دست رو میکشه به پایین و از یک طرف اون لیگامنت ها رو اینجوری کش میاره یک کوچولو
و از یک طرف هم شما حرکت بهش میدین که خیلی تمرین خوبیه برای شروع آسیب‌های و ناراحتی فروزن شولدر. 2 تا 15 تا 2 تا 20 تا در اون هفته اول انجام میدین. یکی بعدی در این جهت یکم سرت آفرین، در این جهت میارین و میبرین. باز معمولا کسی که فروزن شولدر داره تا اینجا نمیتونه بیاره، در این حد میتونه بیاره، ولی اشکال نداره، شما صبر داشته باشین. مهم اینه که 2-3 هفته اول طوری با این پیش برین که بتونید دامن حرکتی رو افزایش بدین. یکی بعدی میچرخونید از جهت عقربای ساعت و برعکس. حالا other side please. خیلی راحت یکم به جلو خم میشی، نه سر آفرین، که این زاویه درست باشه. پس یکی جلو به داخل ببرون، یکی جلو و به عقب، یکی چرخشی و برعکس. همین تمرین رو شما هر روز انجام میدین و اون 2 تای دیگر رو در عرض 1 هفته تا 10 روز شما متوجه میشین که دامن حرکتی چقدر بهتر شده. خب تمرین بعدی که برای فروزن شولدر بدون درد میتونه انجام بدین اینه که جلوی دیوار وای میستین و مثل نردبون دستاتون یکی یکی میبرین بالا. که سابرینا بیا اینم نشون بده لطفاً. اینجا رو به دیوار وایسین. خب دستا رو همینجا جلوی روبرو میذارید. خب حالا 1 2 1 2 1 2 تا هفته اول معمولا تا اینجا بیشتر استیدر پلیز، هفته اول تا اینجا بیشتر نمیتونیم بیاین، ولی عجله نکنید. حتی اگه تا اینجا هم که میتونیم بیاین کافیه. بعد به همون نفع باز 1 2 1 2 میاین تا به پای میرسین. دوباره small step please. 1 2 1 2 1 2. خب حالا که به اینجا رسیدین، بعد stay on top، سر صاف، head up please، head up up، صاف. حالا فشار میدین یکم کش بیارین اینجا را. پس میریم بالا، در بالا که رسیدین فشار میدین به طرف دیوار سر و سینه‌تون رو که یکم اون فشار، البته اینا یکم درد داره ولی هیچ نگران نباشید، اینا رو انجام بدین. که مهم همین 3 تا تمرینه که شما شروع خوبی داشته باشین که بتونید به این چیز برسید. همین تمرین رو در حالت درازکش هم میتونین انجام بدین که رو زمین میخوابین و دستاتون رو میبرین جلو دراز میکنید که کش بیاد. مهم اینه که ما این دامن حرکتی را افزایش بدیم در اون اوایل. فقط 2-3 هفته اول پس رو افزایش دامن حرکتی کار میکنیم که بعد که اینا را 1-2 هفته انجام دادین، این 3-4 تمرین اولو شروع میکنیم به اون دامن حرکتی که بیشترین درد رو داره که یکیش باز همینه، بدون هیچ وزنی، بدون هیچ نیرویی، فقط با همون نیروی وزن این بازو این حرکت رو انجام میدین. و البته میگم پروگرس فروزن شولدر بخواین به همین جا برسین 2-3 ماه طول میکشه. در واقع اون 5-6 هفته اول رو همون کدمن اکسرسایز و کلایمینگ وال و بیشتر از همه تکنیک های دستی منوئل و مدالیتی های فیزیوتراپیه که شروع دهنده حرکته. معمولا به خاطر اینکه دلیلش هم اینه که ببینید وقتی که فروزن شولدر بیلداپ میکنه در اون چند ماه اول اصلا بیمار اطلاع نداره، اون 2-3 ماه اول درد چندانی نداره، یک کم درد کوچک اینجا حس میکنه که فکر میکنه تاندونش التهاب شده، یه چیز خاصی نیست. و وقتی که متوجه میشیم فروزن شولدر پیش اومده دیگه خیلی دیر شده متاسفانه. و به همین خاطر اکثر حرکت ها در اون هفته اول خیلی دردناک و سختن و متاسفانه خیلی وقتا تکنیک‌های دستی هم که انجام میدیم، همونی که نشون دادم، برفرض ما این ریلکس پلیز، ما این تکنیکی که انجام میدیم خیلی دردناکه ولی با مقدار و اندازه درد خودمون رو هماهنگ میکنیم که فشاری به بیمار زیاد نیاد.
در یه سری مواقع هم خیلی وقتا دکترها کورتیزون و استروئید و غیره میزنن که درد یه مقدار پایین بیاد که بتونیم تکنیک‌های فیزیوتراپی رو انجام بدیم و راه دیگه متاسفانه نداره. در بدترین حالت یه آمپول میزنن و بهترین راهش هم تمرین‌های فیزیوتراپیه. خب اینا رو بر مبنای مقدار آسیب و خشکی که اون فروزن شولدر شما داره از همین تمرین‌های ساده شروع میکنیم، میریم به بالا و وقتی که دامنه حرکتی بهتر شد از همون وسط‌های کار شروع میکنیم علاوه بر تمرین هایی که برای موبیلیتی یا دامنه حرکتی و فلکسیبیلیتی به شونه میدیم رو یک سری تمرین های تقویتی کار میکنیم. برای تقویت بافتا هم از یه سری وزنه های خیلی سبک شروع میکنیم که اینو بگیر لطفا سبرینا. به تقویت مایچه های بازو خیلی حرکت اول صافش رو بیار بالا 2 تا 15 تا و یکی بعدی میچرخونید، میریم بالا و میچرخونید. خیلی خوب. حالا یکی بعدی بک آرم، از پشت دست آرنجا رو بچسبون به اینجا. آفرین. میاری بالا و میبری پایین. خیلی عالی. اولش اینا رو با وزنه 1 کیلویی شروع میکنید، بعد با وزنه 2 کیلوگرمی که حالا من اگه خونم نداشتیم بازی وزنه بسازید. خب یکی بعدی شونه ها رو میاری بالا و slowly please یواش میبریم بالا و میاریم پایین. با وزنه 2 کیلویی انجام میدین این حرکت رو، برای اینکه این الان تمام این مایچه‌های سرشونه رو تقویت میکنه که تمام اینا برای اون حرکت کافیه. خیلی خوب. در ادامه یه سری تمرین‌های دوباره چرخشی برای شونه انجام میدیم که در برنامه قبلی هم نشون دادم. از اول این ابدکشن رو نشون میدیم، میای تا 90 درجه. البته این دیگه به موقعی رسیدیم که شما این دامنه حرکتی رو دارین در طی این پروسه که رفتیم و الان دیگه دستتون تا بالا میاد، منتها باعث این مایچه ها ریترین بشن، در واقع دوباره برنامه ریزی به این مایچه ها بشه با تمرین در واقع دوباره برنامه نویسی برای مایچه است. مایچه‌ای که مریض شده آسیب دیده مثل کامپیوتریه که خراب شده، شما دوباره باید برنامه بهش بدین که دوباره اون خودشو، چون به خاطر ماسل مموری در واقع مایچه ها یه حافظه‌ای دارن که و سیستم عصبی هم تاثیرات خاص فیزیولوژیکی تو مایچه ها داره که وقتی تمرین بهش بدی دوباره برمیگرده به حالت اولیش. یکی بعدی از دستا رو نگه میدارین و میریم بالا و میاین not too much backward please, yeah, up and down. اوکی. خب اینم باز با وزنه 1 کیلویی انجام میدی، بعد با وزنه 2 کیلویی انجام بده لطفاً. ببینید سابرینا very nicely look at here please, just like this. عالی. خیلی خوب. یه تمرین دیگه ای که خیلی خوبه، یه پا رو میذاری جلو اینجوری مثل من. خب دستا اینجا، از اینجا میایم به عقب، یکم خمشو به جلو. آفرین. خیلی خوب. که این برای تقویت پشت ستون فقرات و بافتای دوربر ستون فقرات خوبه. خب یکی بعدی تکیه میدین به یک باکسی، میزی، صندلی، جایی، در حالت قدم وای میستین، بعد این دستتون در این حالت وای میستین، یکم به جلو خم میشین. آفرین. حالا این دست از اینجا در حالت تقریبا 45 درجه وای میسته و میاد به عقب و میره به جلو. این میره دقیقاً مایچه های پشت استخوان شونه اسکاپولا را
تقویت میکنه که دوباره اون بتونه کاراییشو داشته باشه. برای این یکم وزنه سنگین‌تر هم میتونین انجام بدین. با 2 کیلویی شروع میکنین، 4 کیلویی هم اگه خونه داشتین انجام میدین. و در کنار اینا اون تمرینایی که مثل نردبون از دیوار میرفتیم بالا مرتب انجام میدین. اون هم تمرین خیلی کششی خوبیه و هم تأثیرات خیلی خوبی داره. یکی بعدی که باز تو خونه راحت میتونه. ببینید دوستان، من بارها گفتم اینجا برای اینکه این تمرین‌ها رو فقط طوری برنامه‌ریزی میکنم براتون که تو خونه و بدون هیچ وسیله انجام بدین و یه وزنه و یا یه کش تو خونه همه پیدا میشه. تمرین‌های بعدی با کش خیلی مفیدن باز برای فروزن شولدر. اینو اینجوری بگی لطفاً سابرینا. خب حالا یکی جلو رو بکش، آفرین، و یه 2 تا 10 تا میکشین میرین عقب و یکی بعدی straight elbow please, straight, yes, now open all the way to the end. حالا now you count up to 5 until you return. 1 2 3 4 5. حالا میشمرین 1 2 3 4 5. این اکسنتریک اکسرسایزه که خیلی تأثیرات خیلی خوبی داره که خیلی عالیه. یکی بعدی در این حالت بگیر و اینجوری بکش. با کشیه که میتونید یکی و برمیگه 1 10 تا میرید و شل میکنید. یکی بعدی 10 تا میشمارید و 1 2 3 4 5. حالا middle one please, straight. دوباره 10 تا میکشید و شل میکنید. ریلکس، pull and relax. یکی بعدی دوباره میشمونین تا 5 که اکسنتریک اکسرسایزه. slowly now please. 1 2 3 4. slowly pull it. count, listen to my counting please. 1 2 3 4 5 و طرف دیگه. relax relax. و یکی بعدی pull and return slowly. 1 2 3 4 5. خب اینم از این. و تمرینای کششی رو هم در آخر انجام میدیم. دوباره خیلی سریع دستا رو میذارید به سینه و میکشین تا عقب. هر کدوم از این کششی ها 3 دفعه و 30 ثانیه نگه میدارین. یکی بعدی اینو نشون بده. pull it more, lean forward, yes, let it go, relax, pull it. این خیلی تمرین خوبیه. و حالا از همینجا میریم بالا، تمام این بافتا رو کش میارین و یکم به چپ خم میشین و به راست خم میشین و یکم هم به عقب. آفرین. تمام اینا رو مرتب انجام بدین. باز کششی های گردن رو نشون میدین که تمام این بافت‌های شونه و گردن همونجوری که عرض کردم به همدیگه مرتبطن. پس تمرینا رو از همون تمرینای ساده 2-3 هفته اول انجام میدین. معمولا باعثی پیش فیزیوتراپیست بریم برای فروزن شولدر. اگه دسترسی نداشتین یا به هر دلیلی نشد، تمرینا رو با حوصله و صبر کم کم، مخصوصا اون کدمن اکسرسایز و کلایمینگ دی وال، اینا رو که از دیوار بالا میرفتین سر حوصله فرصت انجام بدین تا به پایان مرحله ریکاوری برسین. اون 2-3 هفته و 2-3 ماه آخرم با اینکه کاملا خوب شده ولی باز با تمرین مثل پوشاپ و دیپس و اینا به تقویت بافتای این مفصل آسیب دیده بپردازین که دیگه به هیچ وجه بر نگرده. خب در اینجا به اتفاق برنامه رسیدیم. تا هفته بعد و برنامه بعد شما رو به خدا میسپارم. راههای تماس ما اینستاگرام، سوشال میدیا، یوتیوب، تلگرام، همه رو میدونید. هر سوال و نظری داشتین در خدمتتون خواهم بود. روز شب خوش. خدا نگهدار.